مواجه شدن با حقیقت درونی خودمون میتونه خیلی چالش برانگیز باشه، مخصوصا اگه توی مسیر خودشناسی و رشد هم باشیم. منظورم به صورت آگاهانه است. فکر میکنم یکی از واقعا مهمترین مراحل خودشناسی همین موضوع مواجه شدن با خودمون باشه، مواجه شدن با حقیقت درونی خودمون. ما یه تعداد کامنت داشتیم از طرف شما، یه سری دایرکت تو اینستاگرام هم داده بودید که درباره پروسه خودشناسی خودمون صحبت کنیم، دربارش برنامه بسازیم، اینکه چطور این مسیر رو طی کردیم. خب طبیعتاً پروسه کوتاهی نبوده، همچنان هم ادامه داره و توی این ویدیو خب جا نمیشه همه اون مراحل رو بشه گفت، ولی یکی از مهمترین مراحلی که ما طی کردیم رو میخوام امروز باهاتون به اشتراک بذارم و اون 10 تا پرسش خیلی خیلی مهمه که ما توی این پروسه از خودمون پرسیدیم و همچنان میپرسیم. جالبیش اینجاست، احساس میکنم همیشه نیاز به این پرسش ها هست. میشه گفت اینا سوالات ممنوعی هستن که توسط خودمون، جامعه، سیستم ها از ما دور نگه داشته شدن، چون پرسیدنشون میتونه موجب تصمیمات و تغییراتی بشه که در ظاهر و البته توی جامعه‌ای که ما توش بزرگ شدیم، چیزهایی رو یاد گرفتیم، مورد پسند قرار نگیره. پس بدونید که یک کمی باید جرأت به خرج بدید، حداقل توی همین مرحله پرسیدن و پاسخ دادن بهشون. این پرسش ها قابلیت اینو دارن که لایه‌های دفاعی رو که ما در طول زندگیمون برای خودمون ایجاد کردیم، حالا به هر طریقی ایجاد شده، اینا رو کنار بزنن و تا حدود قابل توجهی به ما تصویر واضح‌تری از خودمون بدن. توجه داشته باشید، خودتونید و خودتون. ریلکس و آروم با عشق بریم سراغ سوالا. 1. چه دروغی رو اونقدر به خودتون گفتید، اونقدر تکرارش کردید که تبدیل به باورتون شده؟ این سوال شما رو با مکانیزم‌های دفاعی ذهنتون مواجه میکنه، متزلزلش میکنه بهتره بگم. بیشتر باورها و عقایدی که ما داریم در واقع دروغایی هستن که ما برای محافظت از خودمون ساختیمشون. 2. اگه هیچ کس متوجه نمیشد، اگه هیچ کس خبردار نمیشد، چه کاری رو همین امروز، همین الان انجام میدادید؟ این سوال مرز بین اون چیزی که واقعا میخواید با هنجارهایی که اجتماع برای ما ایجاد کرده مشخص میکنه. یه وقتایی چیزی که ما رو باز میداره از انجام دادن یه کاری، جلوی ما رو میگیره، در واقع ترس از قضاوت‌های دیگرانه، ربطی به باورهای ما نداره. 3. چه توانایی و استعدادی دارید که به خاطر ترس از شکست دنبالش نرفتید یا رهاش کردید؟ خیلی از ماها استعدادهایی داریم که فقط به خاطر ترس از ناکافی بودن سراغشون نرفتیم، شکوفاشون نکردیم. 4. چه چیزی توی زندگیتون وجود داره تکرار میشه، میدونید که باید تغییرش بدید، هر روز دارید بهش فکر میکنید ولی هی دارید به تعویقش میندازید؟ با این سوال، با مقاومت‌های درونی ذهنتون مواجه بشید و تلاش کنید دلایل واقعی پشت گوش انداختن کارهای مهمتون رو پیدا کنید. 5. اگه قرار باشه که همین فردا این دنیا رو، این جهان رو، این زندگی رو ترک کنید، چه حقیقت ناگفته‌ای درباره‌تون وجود داره که دوست دارید همه بدونن؟ این پرسش شاید بتونه بهای واقعی، ارزش واقعی خودتون رو به خودتون یادآوری کنه، چیزی که واقعا هستید رو، یه بخش مهمیش رو براتون روشن کنه. 6. چه بخشی از شخصیت والدینتون رو که ازش متنفر بودید رو توی خودتون دارید میبینید؟ به نظرم چالش برانگیزترین بخش موضوع رشد فردی، مواجهه یا پذیرفتن صفاتیه که از اونا داریم فرار میکنیم. ما با گذشته، با میراثمون، با گذشتگانمون روابط پیچیده‌ای داریم که باید بررسی بشن، واقعا باید بررسی بشن. 7. برای حفظ چه رابطه‌ای بخشی از هویت خودتون رو دارید پنهان میکنید؟ بخشی از هویت واقعی خودتون رو. آیا اون رابطه اصلا ارزششو داره؟ اگه ارزششو داره، پس چرا نیازه که یه بخشی از خودتون رو پنهون کنید؟ خب خیلی از ما توی روابطمون بخشای خیلی خیلی زیادی از خودمون رو سانسور میکنیم. راحت هم نیست که بخوایم بازشون کنیم، آشکارشون کنیم. به نظرم بهتر بررسی بشه که آیا واقعا نیازه که این بخش پنهان آشکار بشه؟ نیازه که پنهان بمونه؟ آیا اصلا نمیدونم چیز درستیه، چیز غلطیه؟ شاید لازمه که اصلا اصلاحش کنیم قبل از اینکه بخوایم آشکارش بکنیم. نمیدونم، به هر حال چیزیه که خودتون باید باش مواجه بشید و
پاسخش رو پیدا کنید. 8. اگه امروز متوجه بشید که فقط تنها 1 سال دیگه زنده اید، چه چیزایی رو از زندگیتون حذف میکنید؟ مشخصا این پرسش اولویتاتون رو براتون آشکار میکنه. مشخص میکنه که واقعا برای چه چیزایی دارید وقت میذارید، چقدر از زندگیتون صرف چیزایی میشه که واقعا براتون ارزش دارن، دوستشون دارید. خیلی سوال به نظرم مهمیه. یه ویدیو یادم ساخته بودیم، یه زندگی بدون حسرت بود دنبالش. موضوعش تقریبا همین بود. بیمارایی بودن که نزدیک به مرگ بودن و حسرتایی توی زندگیشون باقی مونده بود. حتما اون ویدیو رو ببینید، توی دیسکریپشن براتون میذارم لینکشو. خیلی قدر زندگیمون رو نمیدونیم و باید با چنین سوالی مواجه بشیم و بفهمیم واقعا داریم چی کار میکنیم با خودمون. 9. چه باور و عقیده‌ای دارید که تا حالا یه بار هم تستش نکردید؟ خیلی از ما باورها و اعتقاداتی داریم که به ما رسیده، یه جورایی ارثی بوده، چون قبل از ما این باورها وجود داشته، انتقال پیدا کرده به ما و تا حالا یه بار هم نرفتیم ببینیم که آیا واقعا این درسته، غلطه. بخش بزرگی از زندگیمون رو داریم با چنین باورهایی پیش میبریم. 10. اگه همه افرادی که بهشون اهمیت میدید، دوستشون دارید، تمام واقعیتی که درباره شما وجود داره پنهانه رو بدونن، چه تغییری توی زندگیتون ایجاد میشه؟ آیا زندگی میکنید که دیده بشید یا دیده میشید که زندگی کنید؟ چند نفر توی زندگیتون هستن که میتونن واقعیت حقیقی شما رو بپذیرن؟ این سوالات ساده نیستن واقعا. پاسخ دادن بهشون مستلزم یه پروسه تقریبا طولانیه. اجازه بدید که به چالش کشیده بشه ذهنتون. شاید لازم باشه یه سری چیزا رو تغییر بدید، آدمایی رو حذف کنید، وسایلی رو حذف کنید. شاید لازم باشه که چه میدونم، مثلا توی سوال 10 گفتیم چه کسایی میتونن واقعیت حقیقی شما رو تحمل کنن، بپذیرن. تحمل کردن که حالا نه، بپذیرن. شاید واقعیت حقیقی شما چیزیه که باید تغییر پیدا کنه اصلا، یا شاید هم نه، لازم نیست تغییر پیدا کنه. اینا نیاز به بررسی دارن. اینجوری نیست که برگردیم بگیم که این منم، من همینم که هستم، باید بقیه منو بپذیرن. یا حالا یه مثال دیگه درباره سوالای دیگه هم در این حد باید بررسی انجام بشه و خیلی ساده ازش نگذرید لطفاً. این یه مسیر مهم توی پروسه خودشناسیه. صداقت و شجاعت توی پاسخ دادن به این سوالا به این معنی نیست که با غرور و تکبر بخوایم بپردازیم بهشون. شجاعت یه بخش مهمیش پذیرفتنه. قوی بودن یه بخش خیلی خیلی مهمش پذیرفتن است. بدون گارد مواجه شدن با چیز هاست، با مسائل. منتظر شنیدن تجربه هاتون هستیم. خیلی موضوع مهمیه، خیلی بحثا میتونه باز بشه درباره این موضوع. اگه سوال دیگه‌ای به ذهنتون میرسه حتما اضافه کنید توی کامنت ها بنویسید. خیلی میتونه کمک کنه. تجربه هاتون رو بگید. میدونم کسایی هستن توی کانال میلیمالشیم، دوستانی ما داریم که مسیرهای خیلی عمیقی رو طی کردن و قطعا تجربه هاشون میتونه بهمون کمک کنه، هم به ما هم به بقیه که کامنت ها رو میخونن. به هر صورت مراقب خودتون باشید و یادتون نره زندگی میتونه بهتر از این باشه، حتی وقتی انتظار بهترینا رو نداشته باشی.